الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید اوقات خوبی رو براتون آرزو میکنم. و اما امروز هم در مورد خطاهای رایجی که در ادای زکات رخ میدهد رو گوشزد خواهم کرد و خواهم گفت که چه خطاهایی رو مسلمانان یا آگاهانه یا ناآگاهانه مرتکب میشوند که خللی رو در ادای این عبادت ایجاد میکنه. اولا باید بدونیم که زکات رکن مهمی از ارکان اسلام هست و به تعبیری دیگری گفته می شود که رکن سوم از ارکان اسلام هست. رکن اول شهادتین، رکن دوم نماز، رکن سوم عبارت است از زکات و زکات بسیار مهم هست. باید بدونیم که خداوند اون رو فرض کرده است بر همه کسانی که حق این رو دارن یا توانایی پرداختش رو دارند و مالی رو متملک. این حقوق مالی هست که برگردن همه مسلمانان واجب هست اون رو در وقت خودش ادا کنند و احکام ویژه خودش رو داره. طبعا زکات اموالی که مال نقدی هست، با زکات کشاورزی، با زکات دامداری، با زکات ثروت‌های دیگه‌ای که انسان اون رو مالک می شود رو داره و خداوند در همه اینها فرموده است که حق این مال رو ادا کنید و در اوصاف انسان‌های مؤمن هم فرموده است والذین هم للزکات فاعلون، و کسانی که زکات رو فعل میکنن، ادا میکنن، انجام میدن. و در آیات دیگری هم فرموده است که والذین فی اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، کسانی که در اموالشون یک حق معلومی وجود داره که این حق متعلق به سائل و محروم هست، کسی که محروم رو نداره یا کسی که میاد درخواست میکنه و نیازمنده. این حقیه. یعنی ببینید فضیلتی نیست که انسان بگه منی که دارم زکات میدم فضل دارم بر اونی که زکات ازم میگیره یا از فضل خودم هست که بهش میدم. نه، حق اونه که در مال شما هست. فی اموالهم حق معلوم، در داخل مال شما یک حق معلومی وجود داره، یک مبلغ مشخص و معلومی وجود داره که اون رو باید پرداخت کنید به کی؟ به فقیر و نیازمند و کسانی که مستحق گرفتن زکات هستند. و اما اولین خطایی که رخ میدهد این هست که سهلنگاری کردن در ادای زکات است. گویی این که خیلی از کسانی هستند که نماز میخونه، روزه میگیره، اما زکات نمیده و فکر میکنه که این مال رو خودم به دست آوردم، اونم بره خودش کار کنه به دست بیاره. این حقیه خداوند واجب کرده در اموال سرمایه داران که بدهند به فقرا و مستمندین و نیازمنداش. و خداوند در قرآن کریم میفرماید و عقاب شدیدی رو برای کسانی که زکات نمیدن در نظر گرفته است. ولا تحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله میراث السماوات والارض والله بما تعملون خبیر. این آیه این گونه میفرماید که کسانی که بخیل هستند چنین فکر نکنند که اگر خداوند رزق و روزی بهشون داده و اینها دارای این هستند این به خیرشونه، بلکه این شریه که گریبانگیر اونها شده است. چون بخیلند شر گریبانگیرشون شده. سیطوقون ما بخلوا به، اینهایی که هستند در روز قیامت در دائره ای از آتش جهنم قرار میگیرند به خاطر اون چیزی که بخل ورزیدن. سیطوقون به یعنی دورشون پیچیده خواهد شد اون چیزی که بخل کردن درش، یعنی اون مالی که درش بخل ورزیدن و ندادن، همون مال دایره دورشون حلقه خواهد زد و تطبیقشون خواهد کرد و در روز قیامت این گونه خواهد بود. در تفسیر این گفتند بعضی از مفسرین یعنی حلقی از آتش جهنم اونها رو احاطه خواهد کرد. و در نهایت هم باید بدونیم ولله میراث السماوات والارض، خداوند است که وارث زمین و آسمان هست. یعنی هرچی هم داشته باشی اون رو به جا خواهی گذاشت و در روزی که مرگت فرا میرسد تنها خواهی رفت. حتی یک وجب از اون کفنی هم که قرار بهت داده بشه چه بسا
بدون کفن هم بمیری، چه بسا طعمه حیوانات درنده بشی، چه بسا در یک تصادف رخ بده بسوزی، چه بسا غرق بشی و جسد تن پیدا نشه، اون یک پارچه کفن هم گیرت نیاد و هر چه داری رو وامی گذاری و بعد اون دیگرانی هستند که صاحب اون خواهند شد. ملکی رو که خداوند به تو داده سعی کن که زکاتشو بدی. اولین خطا سهلنگاری و تنبلی در ادای زکات است. به خاطر همین اولین گروهی هم که بعد از وفات رسول الله علیه السلام از اسلام خارج شدن کسانی بودند که از دادن زکات امتناع ورزیدند، گفتند که ما زکات رو به پیامبر میدادیم دیگه بعد پیامبر نمیدیم و به خاطر همینم اون جنگی که حضرت ابوبکر با مانعین زکات انجام داد و اصلا گفت کسی که تفاوت بندازه بین نماز و زکات با اون خواهم جنگید و این هم حق هست. دین اسلام یک دین یک پارچه هست. نمیشه یکی بگه من مسلمانم نمازشو قبول دارم اما زکاتو قبول ندارم، اما زکاتو ادا نمی کنم، اما امتناع میکنم از زکات. این حق جامعه هست، حق فقرا و مستمدین و نیازمندان است که در مال تو وجود داره و این اولین خطایی است که مرتکب میشوی اگر در ادای اون تهاون و تنبلی کنی. و پیامبر اکرم علیه السلام فرمود ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي منهما حقها او منها حقها الا اذا كان يوم القيامة صفحت له صفائح من نار فاحمي عليها في نار جهنم. میگه هر کسی که خداوند طلا و نقره‌ای بهش داده است، طلا و نقره معیار پول اون زمان بوده است، یعنی ثروت نقدینگی داره، و اما کسی که خدا این نعمت رو بهش داده اما حقش رو ادا نمیکنه، در روز قیامت از این طلا و نقره صحفه هایی ساخته خواهد شد که با آتش جهنم داغ می شود. این صفحه یعنی مانند یک لوحه هایی که بزرگ از مثل یک تختی که داغ شده گداخته می شود از آتش جهنم. سپس این افرادی که صاحبش بودن، مالکش بودن، روی اون لوحه ها داغ خواهند شد و سوزانده خواهند شد و داغ بر پیشانی و بر پهلو و بر همه اطراف اونها خواهد نشست. این مالیه که در دنیا جمع کرده اید. و سپس میگه پیامبر اکرم این آیه رو که در سوره توبه هست تلاوت فرمودند والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبیل الله فبشرهم بعذاب علیم یوم یحمى علیها وجوههم و جباههم و جنوبهم و ظهورهم. روزی که در اون روز هست که کسانی که طلا و نقره رو کنز میکنن، نگه میدارن، خرج نمیکنن، به مردم نمیدن، در کار خیر صرف نمیکنن، در گردش اقتصادی هم نمیذارن که ایجاد اشتغال یا کار کنند و مردم از نتیجه اون بهره‌ای ببرند، بلکه این رو کنز میکنن، نگه میدارن، حقش رو ادا نمیکنن. ولا ينفقونها، نفقه اون رو نمیدن، یعنی زکاتش رو نمیدند. فبشرهم بعذاب علیم، اونها را مژده بده به عذاب دردناک، روزی که با همین طلا و نقره‌ای که دارند صورتهاشون، پهلوشون، از جلو و از پشت به وسیله اون داغ میشوند و سوزانده میشوند. این عذاب کسی است که امتناع میکنه از زکات. بعضیا اولا در اسلام تعیین شده است وقت ادای زکات مشخصه، مقدارش مشخصه، نصاب اون مشخصه، همه اینها مشخص شده. یعنی مشخص شده چه نوع مالی شما دارید، از نوع مال شما در چه میزانی که برسد زکات درش واجب هست. سپس مدت زمانی که باید زکات بدید، یک بار در سال شما زکات میدید یا سال اون بگذره، یا اگر کشاورزی وقتی که برداشت میکنید، و اگر کنز گنجی پیدا کرده اید یک بار خمس اون رو پرداخت میکنید. و همه اینها جزو حقی است که باید داده بشه و باید حتما به اصناف مشخصی از مردم که نیازمند هستند داده بشه. به اونها گفته می شود اصناف 8 گانه. 8 صنف از مردم هستند که زکات بهشون تعلق میگیره و باید زکات بدن. ببینید بعضیا میگن من زکات میدم، ولی خودشو گول میزنه، دور میزنه، این رو خلاصه تحایل میکنه بر زکات. ببینید طرف تو بنده نوعی و فلان و علان نیستیم، طرف تو اون فقیری نیست که باید زکات بهش بدی، طرف تو خداونده. خداوند است که میدونه که تو داری تحایل میکنی، کی رو گول میزنی، یا بخوای به شیوه از جهل عالمی یا از رخصت و فتوای عالمی سوء استفاده کنی و زکات ندی، یا از اینکه اون عالم از غفلت چه فتوایی داده، یا این که اون عالم
به خاطر ارضای تاجر و سرمایه‌دار و پولدار فتوایی به نفع اونها داده که این صنف زکات نداره، اون صنف زکات نداره، یا حیله هایی رو به شما یاد داده اند که اون رو دور بزنید. بعضیا میگن که وقتی که وقت پرداخت زکاتشون میشد، مالشون رو میومدن جنس دیگه بهش میخریدن که تغییر بدن و بگن خب دیگه الان میرفت مثلا یک ماشین برای خودش میخرید، پول تجاره داشت، یه ماشین باش میخرید اون قیمت که بله این زیر پام، خب دیگه زکات چیزی هم که استفاده انسان داره زکات نداره. بعد این که تموم میشد اینو میفروخت، باش تجارت بهش میکرد. ولی وقتی که دوباره نزدیک میشد که وقت زکات بشه، میرفت یه خونه بهش میخرید، توش مینشست که بگه اینم زکات نداره. و همچنین هر بار یک حیله شرعی رو به کار میبرد به خاطر اینکه زکات نده. خب مگه تو داری فقیر رو گول میزنی؟ کلا سر کی میذاری؟ یخادعون الله و هو خادعهم. منافقین این کارو میکردن، با اظهار ایمانشون دروغکی اظهار ایمان میکردن. مگه ایمان برای مردمه؟ طرف انسان در ایمان آوردن خداست، طرف انسان در نماز خوندن خداست. زکات میدی طرف تو خداست که زکات میدی براش، نه اینکه اون فقیر. به اون فقیر میدی یا نمیدی به هر حالت گرچه حقش باید بهش بدی، ولی طرف معامله تو خداوند است. اگه بخوای چیزی رو ازش پنهان کنی، اگه بخوای فریب بدی، اگه بخوای کلاه بذاری سر خودت میذاری. خداوند فرمود یخادعون الله و هو خادعهم. منافقین می اومدن به خیال خودشون اینکه اظهار اسلام میکردن و در دل کفر داشتن، خدا رو فریب دادن، در حالی که خداوند اونها رو کلاه سر خودشون رفته، خودشون رو فریب دادن. خداوند است که اونها رو در خدعه خطرناکی گذاشته از به این گونه فریب خوردن. به خاطر همین منافقین زکات نمیدن. منافقین در نماز خوندن تکاسل و تنبلی دارند. ولا ينفقون الا قلیلا. منافقین انفاق نمیکنن، این زکات مگه خیلی کم است که از منافقین زکات بدن. پس به خاطر اینکه ویژگی مؤمن رو داشته باشیم، باید از اونهایی باشیم که حتما زکات میدیم. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم للزکات فاعلون. در نماز خشوع دارن، در زکات فاعلن، یعنی انجام میدن. این صفت مؤمنه. اما منافق لا یذکرون الله الا قلیلا، خیلی کم خدا رو یاد میکنن. و اذا قاموا الى الصلاه قاموا کسالا. اگه بخوان نماز بخونن خیلی تنبلی میکنن در خوندن نماز. و اگه بخوان انفاق کنن لا ينفقون الا صغیره ولا کبیره، انفاقی نمی کنن در راه خدا. پس یکی از خطرناکترین کارها این است که انسان تهاون کنه. یا خطاهای رایج این هست که بعضیا تنبلی میکنند، عذرها و بهانه‌های مختلف میارن، از زیرش در میرن، فرار میکنن، به شیوه های مختلفی میخوان از دادن زکات فرار کنن، یا اینکه اون رو در وقت خودش ادا نمیکنند که این هم نوع دیگری از تهاون، از سستی و تنبلی هست و این هم تأثیر بسیار بدی در این روش دارد. پس اولین خطایی که کسی مرتکب می شود در بحث زکات، کوتاهی کردن، تنبلی کردن یا امتناع از زکات. امتناع از زکات خیلی خطرناکه و کوتاهی کردن یا تهاون و سستی به خرج دادن در ادای زکات هم باز هم خطرناکه. نباید این شیوه رو به کار برد که تهاون و سستی صورت بگیره و یا در ادای زکات تنبلی بشود. در آیات متعدد فراوانی توصیه شده است به اینکه انسان زکات مالش رو بده و خداوند هم فرموده از کسی که انفاق میکند خداوند به اون بر خواهد گردوند. و زکات رو چرا اسمش زکات گذاشتند؟ به خاطر این اسمش زکاته چون باعث رشد انسان میشود، باعث رشد مالش هم میشود، باعث رشد خودش هم میشود و این بخل و شحی که در درون آدمی وجود دارد رو اصلاح خواهد کرد. این گونه است که ما یکی از کارهای مهمی که باید بکنیم برنامه ریزی کردن برای دادن زکات است. یک کسی میاد امروز فردا میکنه، امروز نه فردا میدم، پس فردا میدم و اینجوری مماطله میکنه تا زمانی که در یه تنگنای قرار بگیره، اموالی که دستش بوده دستش نمونه و اون وقتی که زکاتو نداده پولم الان نداره بده، در حالی که در وقت خودش داشته بده، تنبلی کرده نداده، الان گناهش سر جاش، گناهش مرتب اضافه میشه. هر روزی که تأخیر میکنی گناهی برگردن توه.
وقتی که تونستی بدی. مگه اینکه کسی در وقتی که زکات واجب هست مالی که بتونه از اون زکات بده رو نداشته. به عنوان مثال عرض میکنم املاک داره اما پول نقد نداره، مال رو هم املاک رو هم نمیشه قطع کرد برای زکات، یا هر چیز دیگری که میتونه زکات درش واجبه ولی در حال حاضر توان اون رو نداره بده. اینها عذر دارن. اما اونی که عذری نداره و تهاون میکنه و تنبلی میکنه و کسالت به خرج میده در ادای زکات، اون کسی که این گونه هست قطعا گناه بزرگی رو مرتکب شده و تهاون و سستی به خرج دادن در این امر بسیار خطرناک است. بعضیا اینقدر تنبلی در این میکنن و امروز و فردا میکنن تا زمانی که زکات‌های چندین سال برگردن اونها خواهد موند و فکر میکنن این گونه میتونن از زیر بار این قرض بزرگ و این دین بزرگ رهایی یابند، در حالی که زکات حق الناس، متعلق به مردمه، مال مردمه. خداوند فرمود در مال شما یک حق معلومی وجود داره که باید اون رو پرداخت کنید. این یکی از چیزهایی بود که تهاون‌ها یا یکی از خطاهای رایجی بود که در بحث زکات مطرح است. خطای دومی که یا اشتباه شایعی که وجود داره این هست که کوتاهی کردن در شناختن احکام زکات هست. بعضی حکم زکات رو نمیدونن، تساهل و تنبلی میکنه، نمیره بدونه معرفه، آگاهی پیدا بکنه، شناخت پیدا بکنه در مورد اینکه چه اموالی زکات بهشون تعلق میگیره و چه مقدار زکات واجب هست و نصاب اون زکات چقدر هست و وقت پرداخت اون کی است. ببینید چند تا موضوعه، خیلی موضوعات پیچیده ای نیست. یکی اینکه بدونی در چه مالی زکات هست، دوما اینکه بدونی مقدار حد نصاب اون چیه، سوما مقدار زکاتی که درش واجبه، چهارما کسانی که زکات بهشون تعلق میگیره چه کسانی هستن که به اونها زکات بدی و زمان پرداخت این زکات کیه. پس شما 5 تا چیز رو باید بدونی. خیلی چیز پیچیده ای نیست. اموالی که زکاتی هستند، نصاب اون، مقدار زکاتی که باید بدید، کسانی که مستحق زکاتن و وقتی که باید درش زکات رو پرداخت کنی. این 5 تا مورد رو خیلی راحت میتونی بدونی. هر کسی هر چی داره. اگه شما صاحب تجارتی تو مال و تجاره داری، باید بدونی که اینا رو باید بدونی در مورد مال و تجارت. یعنی تجارت خونه داری، مغازه داری، خرید و فروش میکنی، بیع و شراء داری، بهش میگن تجارت. یا اینکه گله دار هستی، شما گله های گوسفند دارید، دامپروری دارید، این هم زکات خاص خودشو داره. کسی دیگری هست که کشاورزی میکنه، اون هم زکات خاص خودشو داره. هم نصابشون متفاوته، هم زمانشون متفاوته، هم مقدارشون متفاوته. و کسی هم هست که پول نقد داره، این پول نقد رو چطوری زکات بده؟ وقتش کیه؟ زمانش کیه؟ مقدارش چیه؟ به کی باید بده؟ اینها رو باید حتما بدونید. اون کسی که یکی از خطاهای بزرگ اینه، هر سال یک کسی از تجارت خونه داره، هر سال میره دنبال یکی رو میاره، اونم کی رو میاره؟ یک ملایی رو میاره که خودش راضی باشه، ملایی رو میاره که براش تخفیف بده، به قول معروف راضیش بکنه به یه چیزی و این گونه فکر میکنه که حق ادا کرده، ولی خب خداوند که میدونه، خودت که تو دلت میدونی. حتی اگر این مفتی و این ملا و این عالم هم به تو فتوا دادن، تو میدونی که کجا درسته و کجا کوتاهی کردی در ادای این عبادت. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر همه شما را خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.